با اون برنامه که دیشب پیاده کردی برات بهتره که اشتباهاتتو جبران کنی، وگرنه یه طوری نشه که با هم زندگی کنیم ولی نتونیم به هم بگیم برادر. اونطوری که تو بهترین شب زندگی نابود کردی، منم نمیذارم یه آب خوش از گلوت پایین بره. این آتیشو خودت بپا کردی. آره البته منم بعضی وقتا شوش بنزین میریزم. مجازات عشق به تو برای من این بوده که جلوی همه اعضای خانواده‌ام سکه یه پول شدم، میفهمی؟ عشق برای من بالاتر از آبرو نیست. بی احترامی به تو، بی احترامی به منه. دارم میگم اصلا قصدم این نبود. نه شفیق، اگه اینطوری بود تو هیچ وقت اون کارو با هم نمی کردی. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے، پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. از این بخور. نه نمیخواد، چای خوردم. آیسان چیزی خورده؟ نه، لب به هیچی نمیزنه. منم رفتم پیشش، گفت میل ندارم. سبا حواست بهش باشه. تا منم اجازه ندادم از خونه بیرون نمیره. باشه. ببینم با مریم حرف زدی؟ نه، هنوز یه کلمه هم حرف نزدم. خب بهتره که هرچه زودتر باهاش صحبت کنی. اینکه بخوام باهاش حرف بزنم یه ترس عجیبی تو دلم دارم. اتفاقی که دیشب افتاد و مریم و عارف به چشمشون دیدن، فکر میکنیم با این ماجرایی که پیش اومده دخترمونو قبول میکنن. حرف تو درسته سبا. واسه همین من جرأت نکردم بهش زنگ بزنم. میترسم یه وقت خدایی نخواسته تربیت من زیر سوال بره. چه جوابی دارم؟ بچه‌هایی که اینطوری پدر و مادرشون رو تو دوراهی میذارن، این مادر و پدرن که باید خونه جگر بخورن و صبور باشن. ما دیگه باید حرف مردم رو تحمل کنیم سبا عزیزم. آره درست میگی. سلام علیکم. و علیک سلام. سلام بابا. دخترم بشین با ما صبحونه بخور. بشین. منم دیگه برم، یه کار واجب دارم. انشالله شب همون میبینیم. بعدم حواست به دخترمون باشه. صبحانه و اینا همه چی حسابی بهش بده. نهارم هر چی دوست داشت بذار. خب شب همون میبینیم. حتما. خداحافظ بچه. خداحافظ. مامان بیا بگیر. ممنون. من برم یه سر به آشپزخونه بزنم ببینم غذا چی درست کنم. تو چی میخوری؟ میخوای برای یه غذای خاص درست کنم؟ هرچی برای بقیه میپزین خوبه. باشه دخترم، ولی اینجا خونه خودته. هرچی دلت خواست بهم بگو عزیزم. حتما. خیلی ممنون. تا حالا هرچی درست کردین دوست داشتم. زنده باشی. یه لحظه برم پیش آیسان. آخه از دیشب هیچی نخورده. عزیزم چی شده؟ اولین صبحانه خونه شوهرمه، ولی هیچ کس سر بیز نیست. همه نگران آیسانن. بابا یه دفعه یاد کاراش افتاد، مامانم که فکر غذای ظهره. هیچ کس حواسش به تازه عروسش نیست. مامان که ازت پرسید چه غذایی که چی؟ از مهمونام سوال میکنن دیگه. خودم دارم میبینم تو این خونه هیچ کس از اومدن من خوشحال نیست. بشین صبحونه تو بخور. وقتی قراره تنها باشم تو اتاق خودم هم میتونم بخورم.
شروین کجاست؟ آقا باید تو کارگاه باشن. ببین من الان فقط یه راه دارم. این بارو باید هر طور شده بفرستم. حالا هر چی میخوای به اون بگو. عجله کن لطفاً. با اون برنامه‌ای که دیشب پیاده کردی اومدی داری با خیال راحت کارتو میکنی؟ تو خجالت نمیکشی؟ حیا نمیکنی؟ نمیدونی چند نفر از دست شاکیان؟ هر کاری که دیشب کردم حقم بوده. اینجام کار میکنم. شغلم اینه. جهت اطلاع ترس کنم تجارت احتیاج به هوش بیشتر داره نه احساس. انقدر به فکر تجارتتی روابط خانوادگیت هم داری به چشم سود و ضرر میبینی شروین. برای همین کور شدی. فقط داری سود خودتو میبینی. اصلا ضرر بقیه برای تو اهمیتی هم داره؟ اگه منظورت اینه که با نیلو عقد نکردم اشتباه میکنی. آره من اشتباه میکنم، مامان اشتباه میکنه، فقط تو درست میگی. آره دقیقا همینه. من حق دارم زندگیمو به میل خودم بگذرونم. داری خوشبختی بقیه رو نابود میکنی شروین. هیچ وقت جلوی خوشبختی کسی رو نگرفتم. ولی الان داری میگیری. خودت نمیفهمی که اصلا خبر داری به خاطر تو ازدواج من و نیروانا به چه خنسی خورده؟ هیچ وقت شرط ازدواج کردن تو با نیروانا ازدواج من و نیلو نبوده. هیچ وقت اهمیتی نداشته. این فقط خواسته مامان و خاله بوده. کسی از من نظرمو نپرسید. واسه همین میگم من مقصر نیستم. پس بگم تقصیر کیه؟ خودت بگو. میدونی شوهر خالم لج کرده و شرط گذاشته که تا وقتی که تو نیلو رو قبول نکنی منم نمیتونم با نیروانا ازدواج کنم. خب این مشکل خودته. این به خودت مربوطه داداش. برو براش بجنگ. فداکاری نداریم. از ازدواج با نیلو هم خبری نیست. به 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 به، درست میگی. از آدم خودخواهی مثل تو چه توقعی داشته باشم؟ عزیزای آدم فداکاری میکنن اما تو آدم. قبل از اینکه صدا تو برای من ببری بالا به این فکر کن که این رفتارت لنکیه ننگیه برای تربیت مامان. عجب. بعد از اینکه دیروز جلوی اون همه آدم مامانو شرمنده کردی چی؟ یادت اومد؟ ها؟ مسائل خونه رو باید توی خونه حل کرد. خودم هم علاقه‌ای ندارم بیام اینجا، ولی اومدم بهت بفهمونم با این کار تو روابط خونی خانوادمون به هم ریخته شروین. برات بهتره که اشتباهاتتو جبران کنی، وگرنه یه طوری نشه که با هم زندگی کنیم ولی نتونیم به هم بگیم برادر. زن داداش بفرما داخل. تشکر. بشین. تو که نیومدی یه حال احوال با هم بکنی. گفتم حداقل خودم بیام یه سری بهت بزنم. یادت بندازم یه زن داداش جدید اومده تو این خونه. عیبی نداره. میتونم درکت کنم که الان چه حالی داری. صبحونه هم نخوردی؟ نه آخه اصلا گشنم نبود. مگه میشه گشنت نباشه؟
غذا نخوری و به خودت نرسی چطور میخوای برای عشق بجنگی؟ بودو آفرین، بخور. گوشتم نیست. باشه بعدم بخور. وقتی قهرمانت خیلی جسوره تو هم باید خیلی شجاع باشی. دیشب چی داشت میگفت؟ به حامد هر کاری میخواید با من بکنید ولی آیسان تو این داستان هیچ تقصیری نداره. چقدر دوستت داره. همه تقصیرها رو خودش به گردن گرفته تو رو نجات داد. یه چیز دیگه هم به حامد میگفت که چی میگفت؟ که کاری نکنید که نتونین تو چشم دامادتون نگاه کنید. یه همچین چیزی بود. اون که دلشو خوش کرده خودشو داماد این خانواده کرده. بعد نوبت بابا شد که به چالش بکشش. خیلی زرنگ عشقت. گفت من عقب نمیکشم، هر کاری که دوست دارین انجام بدین، حتی میتونین به پلیس زنگ بزنین. البته تو هم خیلی جرأت داری. تو یه روز آبروی بابا و داداشتو با خاک یکسان کردی. اینجا دخترها برای آبروی بابا و داداششون خودکشی هم میکنن. بعد خودتو ببین. تو چی کار کردی؟ روز پاتختی تنها برادرتو برای این کار انتخاب کردی. جلوی همه سنگی روی یخشون کردی. اونجا شوهر آیندت هم بود. فکر کن عجب آشوبی به دلش افتاده بود. برای چی این حرفا رو میزنی لیلا؟ برای چی این حرفا رو میزنم؟ چون دلم میخواد بگمشون. اونطوری که تو بهترین شب زندگی نابود کردی، منم نمیذارم یه آب خوش از گلوت پایین بره. این آتیشو خودت بپا کردی. آره البته منم بعضی وقتا روش بنزین میریزم. به خاطر تو هنوز یه استقبال درست حسابی تو این خونه از من نشده. یادم نمیره. تو رو هم هیچ وقت نمیبخشم. سلام علیکم. سلام دخترم. بهتون نگفتم؟ آیسان ما نیازی به بردن و آوردن نداره. سبا من میخواستم اگه آقا قبادم هستن تاریخ عروسی رو مشخص کنیم. اصلا به همین نیت اومده بودم اینجا. قباد الان تو راهه. وقتی اومد تاریخو باش هماهنگ کن. داری میشنوی آیسان؟ تاریخ عروسیت قطعی شده با عارف. یه ذره بگیر بشین کنار مادر شوهرت. آره آیسان بیا بشین پیشم. برو دیگه برو بشین. خودشون دارن صدات میکنن. شما خودتون قرار مدارای عروسی رو بذارین. درست نیست من اینجا باشم. مامان شما با بابا حرف بزنین، هر طور صلاح دونستن. منم دیگه قبول دارم.
برات بهتره که اشتباهاتتو جبران کنی، وگرنه یه طوری نشه که با هم زندگی کنیم ولی نتونیم به هم بگیم برادر. شروین خواهشن یه کاری کن، وگرنه قبل از این عقد خودمو میکشم. یه کاری کن لطفا شروین. سریع آماده شو، بیا پایین. مریم اومده. آبروی بابا تو، برادر تو که حسابی بردی. دیگه دوباره مسخره بازی در نیاری یا. سریع بیا پایین، ما منتظرتیم. آرزوها و رویاها تو همشو بذار برای نیلو. به خدا قسم که یک لحظه رو هم برای برآوردن آرزوهات دست نمیدم. الو. الو، حالت خوبه آیسان؟ اینکه خوب باشم یا بد نباید برات هیچ فرقی داشته باشه. اصلا واسه همین بهت زنگ زدم که بگم دیگه لازم نیست هیچ وقت با هم تماس بگیری. به حرف تو که کنار نمیکشم، خودت هم اینو میدونی. بیشتر از خودم به فکر تو هم. تو اونطوری منو بردی خونتون و به هم بی احترامی کردی شروین. بعد اون اصلا قشنگ نیست دوباره بیای این حرفا رو به هم بزنی. آیسان، من خیلی شرمندم. اصلا نمیخواستم اونطوری شه. ازت عذر میخوام، لطفا منو ببخش. بعد جوری به من بی احترامی کردی، منو جلوی خانواده‌ام شرمنده کردی، بعد داری ازم عذرخواهی میکنی. اگه میخوای اشتباهتو جبران کنی خیلی دیر شده شروین. تو میدونی این کار تو چقدر باعث شده من جلوی خانواده‌ام کوچیک و حقیر بشم. به خاطر تو بابا و داداشم نمیتونن سرشون از خجالت بالا بیارن. مجازات عشق به تو برای من این بوده که جلوی همه اعضای خانواده‌ام سکه یه پول شدم، میفهمی؟ عشق برای من بالاتر از آبرو نیست. بی احترامی به تو، بی احترامی به منه. دارم میگم اصلا قصدم این نبود. نه شروین، اگه اینطوری بود تو هیچ وقت اون کارو با هم نمی کردی. ولی منم هر کاری از این به بعد کردم حتما با صبر و حوصله زیاد نگاش کن. داری احساسی حرف میزنی. قبول دارم هر اتفاقی تا الان افتاده اشتباه بوده. اصلا اینو میخواستم با عزت و احترام مامانمو بفرستم خواستگاریت. مامان تو؟ همون مامانت که با عروس و عاقد منتظر بود عقدت کنه رو میگی؟ واقعا همونو میخوای بیاری خواستگاری من؟ به حرفی که میزنی باور داری؟ مامانم میاد، من راضیش میکنم. فقط یه ذره بهم وقت بده. قضیه فقط آبروریزی نیست شروین. بابا اون دختر عروس شده بود، منتظر بود تو بری باهاش ازدواج کنی. تو هیچ وقت همچین چیزی رو به من نگفتی. تو منو فریب دادی. آره تو بدجوری منو فریب دادی. تو یه جوری منو فریب دادی که حتی باورم هم نمیشه شروین. تو خوابم هم نمیدیدم بتونی همچین کاری با هم بکنی. من اصلا فریبت ندادم. تو ناراحت میشدی، برای همین چیزی بهت نگفتم. از من خودم بعدم بهت میگفتم ولی نمیخواستم ناراحتت کنم.
من فراموش کردم که قبلا یه ارتباطی باهات داشتم. آیسان، یادت باشه از این به بعد دیگه هیچ وقت بهم زنگ نزنی شروین. مگه دیوونه شدی؟ آیس، الو. इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा एक दीवानगी रग रग में जुनू जलता हुआ दिल बुझे या के जले कोई मिले या ना मिले फैसला आप ही करता है कह इश्क खुदा समझो नहीं के अफसाना इश्क है जान को यही तो नजराना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. من اصلا روم نمیشد مریم که بهت زنگ بزنم. اینکه تو اومدی اینجا قطعاً از لطفته. من ازت ممنونم مریم. این حرفا چیه میزنی سبا؟ تو این سن بچه ها از اینجور اشتباهات کوچیک میکنن. اصلا هم معنیش این نیست که مشکل رفتاری دارن. آفرین به شما خاله. مثل اینکه شما و مامان خیلی دوستای صمیمی هستین. برای همینم با این اتفاقایی که افتاده حاضر شدین بیاین آیسان ما رو ببرین. راستی حالا بگین تصمیم شما بوده یا تصمیم عارف؟ دخترم این تصمیم هر دومون با هم بوده. خیلی خوبه، راستش واقعا عالیه. وگرنه مردای این دوره عشقشون رو ول میکنن و اسمشو میذارن غیرت. با همه این اتفاقایی که افتاده عارف قبول کرده بیاد آیسان ما رو بگیره. دیگه چی میتونه از این بهتر باشه؟ درست نمیگم مامان؟ تو برو دنبال آیسان بیارش. مریم خیلی وقت منتظرشه. آخه آیسان ما هر وقت بخواد میاد و میره، این که من بیارمش جالب نیست. ولی سلام علیکم. سلام دخترم. بهتون نگفتم؟ آیسان ما نیازی به بردن و آوردن نداره. سبا، من میخواستم اگه آقا قبادم هستن تاریخ عروسی رو مشخص کنیم. اصلا به همین نیت اومده بودم اینجا. قباد الان تو راهه. وقتی اومد تاریخو باش هماهنگ کن. داری میشنوی آیسان؟ تاریخ عروسیت قطعی شده با عارف. یه ذره بگیر بشین کنار مادر شوهرت. آره آیسان، بیا بشین پیشم. برو دیگه، برو بشین. خودشون دارن صدات میکنن. شما خودتون قرار مدارای عروسی رو بذارین. درست نیست من اینجا باشم. مامان، شما با بابا حرف بزنین، هر طور صلاح دونستن. منم دیگه قبول دارم. سلام مریم خانم. سلام آقا قباد. من اومدم تاریخ عروسی رو مشخص کنیم. هرچه زودتر براتون مقدوره، ما بیشتر خوشحال میشیم. پس شما هفته دیگه بیاین بله برون. جدی؟ خب پس الان کارامو شروع میکنم. من نمیدونم چی بگم. با اینکه اون اتفاق رو دیدین بازم دختر منو قبول کردین. تا عمر دارم این لطفتون رو فراموش نمی کنم. بهم اعتماد کنید. این حرفا چیه میزنید آقا قباد؟ بچه ها تو این سن از این اشتباهات کوچیک میکنن. آیسانم عین دختر خودم میمونه. شما خیالتون ازش کاملا راحت باشه. بابا دهنمونو شیرین کنیم. برو یه شیرینی بیار دختر. حتما. شما بفرمایید بشینید. شما بفرمایید.
خوب شد اینجا دیدمت. هفته دیگر رو برات قطعی کردن. بیا دهنتو شیرین کن. اصلا میل ندارم. چرا میلت نمیکشه؟ بخور، باید بخوری. زنده داشت گفتم نمیخوام. به سلامتی دیگه داری عروسی میکنی. ولی همه چی خیلی زود اتفاق افتاد. گفتم چند روز اینجا میموندی، خوش میگذشت. ولی هرچی میشه خیر باشه. اینجا که میموندی قیافتو که میدیدم دلم ریش میشد. خب من دیگه باید برم. باید دهن مامان باباتو دهن مادر شوهرتو شیرین کنم، به خاطر بی‌حیایی که تو کردی. جان چطوری؟ خوبم. میدونستم بقیه چه بخوان با همون وصلت کنن چه نخوان. شما هیچ وقت رابطتون رو قطع نمی کنی. چطور میتونم رابطمو با عروسم قطع کنم؟ بعدم من اینجا یه دونه که نه 2 تا عروس دارم. با وجود اون اتفاق؟ آره با وجود اون اتفاق تازه الان رو تصمیمم جدی‌تر از گذشته هستم. فرح هست؟ آره مامان داخله. نیروانا کی اومده؟ فرح برگرد منو ببین. فرح اینقدر از خواهرت ناراحتی که حتی نمیخوای صورتشو ببینی و باهاش حرف بزنی؟ چقدر بهت زنگ زدم فرح؟ نه تماسمو جواب دادی نه حاضر شدی بهم زنگ بزنی. برای چی باید جواب دادم خواهر؟ همه چی دیگه تموم شد. هیچی تموم نشده. بعدم تو که میدونی من هیچ وقت از حرفم کوتاه نمیام. شروین کاری رو که میخواست کرد. دیگه اون اتفاقی که من میخوام باید پیش بیام. فقط تو یه ذره به من وقت بده. نمیتونم فراموش کنم. اتفاقی که افتاد خیلی بد بود خواهر. نصیر سر این قضیه خیلی بدجور شاکیه. خیلی هم جدی گفته که دیگه هیچ کدوم از دخترها رو قرار نیست به پسرای تو بده. شماها نمیدونید نیلو چه صدمه و آسیب جدی خورده. اصلا چی به دلش گذشته تا حالا فکر کردی؟ من میدونم. من ناراحتی نیلو رو میفهمم. ولی ما رابطه خونی داریم. هرچی هم که بشه نمیتونیم رابطه هامون از بین ببریم. رابطمون دیگه خراب شده خواهر. دخترای من بدون عقد کردن برگشتن خونه. اصلا بهش فکر کردی؟ مامان و بابای دختر بیان دختراشونو تو لباس عروسی ببینن و بدون عقد کردن برگردن خونه. من دقیقاً غم اینا رو احساس میکنم. تو خودتم خوب میدونی که اینا هیچ وقت برای من مثل عروس نبودن و نیستن. اینا همیشه برام عین دختران بودن. غصه‌ای رو هم که دارن میخورن و با قلبم احساس میکنمشون. فقط یه ذره بهم وقت بده تا خودم شروین رو راضیش کنم. نصیر قبول نمیکنه. اون قبول نمیکنه خواهر. ولی مامان فکر کنم بتونین بابا رو راضی کنی. وقتی خاله با پای خودش اومده این وصلت رو دوباره جور کنه، شما هم میتونی یه قدمی برداری دیگه. نیروانا کاملا درست میگه. همه ما باید آقا نصیر رو راضیش کنیم. تو اگه از من ناراحت باشی همچین چیزی چطور ممکنه؟ ولی خواهر اون شروین... تو نگران شروین نباش، من درستش میکنم.
فرح، اگه میخوای خودم با آقا نصیر صحبت کنم. قبول کن دیگه ماما. باشه، حالا که اینقدر اصرار میکنید منم سعیمو میکنم. ممکنه قبول کنه. خاله جان شما بفرمایید داخل، خیلی وقت اینجا وایسادی. هنوز حاضر نشدی؟ یادت رفته قرار بود شام بریم بیرون؟ قرار بوده و قرار هست. پس زود حاضر شدی. خب حاضر میشم، اول بذار مهمونا برن. مهمون؟ کسی اومده پایین؟ مریم خانم اومده داره تاریخ عروسی آیسان رو مشخص میکنه. آها عجب، خیلی خوب. مامان بابا بهت نگفته بودن که دارن عروسی آیسان رو هماهنگ میکنن؟ گفته بودن، ولی فکر نمی کردیم که اینقدر سریع بیان پیش قدم بشن. آره منم خیلی تعجب کردم که مریم خانم و عارف هنوز سر حرفشون وایسادن. آدمای باحالی هن. برای همین از حرفشون کوتاه نمیان. خدا رحم کرد که پشیمون نکردن، وگرنه اینقدر زود از کجا یه خواستگار خوب پیدا میشد. ناراحت نشیا، ولی اگه کس دیگه ای جای اونا بود، مخصوصا که شروینو هم میدید، زود خواستگارشو به هم میزد. درسته. فقط حامد امیدوارم همونطور که عارف و مادرش آبروی ما رو نبردن، آیسانم آبروی ما رو نبره انشالله. آیسان چیزی بهت گفته؟ نه چیزی نگفته که، فقط همین. چی بگم آخه، من به نظرم رفتارش خیلی مناسب نیستن. منظورت چیه؟ ولش کن حامد، اگه من چیزی بگم همون بساط قدیمی میشه که زنداداش داره بر علیهش حرف میزنه. ولش کن. هیچ کسی چی نمیگه، هرچی تو سرت راحت بگو. حامد من نمیخوام با حرفم ناراحتت کنم، ولی اگه اینقدر اصرار داری خب بهت میگم. من فقط از این میترسم که دقیقاً روز عروسی اون پسر شروین بیاد و آبرو ریزی راه بندازه، یا اینکه یه وقت آیسان بگه من عروسی نمی کنم. دوتاشون اینه سگ میکشم اگه بخوان تو عروسی همچین برنامه‌ای پیش بیارن. آره میکشیشون و یه راست میری زندان. اصلا فکر منم میکنی تو؟ خواهرمو میکشم و این کارو میکنم و اون کارو میکنم. اصلا چند وقت ما ازدواج کردیم؟ باشه بابا، اتفاقی نمیفته، تو نگران نباش. باشه دیگه حاضر شو لطفاً. دیگه از این فکرها نمی کنی ها؟ باشه. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.